سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسی. امروز قراره با همدیگه سیاه قلم و رنگ‌های لعاب برجسته و میناکاری روی سفال رو با همدیگه درست کنیم و یاد بگیریم. برای درست کردن رنگ‌های لعاب برجسته احتیاج داریم به استین‌ها که در واقع همون رنگدانه‌هایی هستن که به لعاب ما رنگ میدن. احتیاج داریم به ترانس‌ها که لعاب‌های ترانس رو وقتی روی بدنمون اعمال می‌کنیم باعث میشه که بعد از پخت رنگ و بافت بدنمون نمایان بشه. لعاب‌های ترانس هم دم و بالا داریم هم دم و پایین. لعاب‌های ترانس دم و بالا مثل F38 هستش که دمای پختشون 1050 درجه است و مناسب بدنه‌های سفیدن. لعاب‌های ترانس دم و پایین مثل MT60 و CTN 124 که دمای پختشون 980 درجه است و مناسب بدنه‌های قرمز هستند. و همچنین احتیاج داریم به لعاب‌های اوپک که خاصیت پوشانندگی دارن و دمای پخت اونها هم بالا هستش. و همچنین برای اینکه رنگ‌ها رو روی بدنمون اعمال کنیم احتیاج داریم به پمپ‌های رنگ و سوزن‌های مخصوصش. در کنار اینها احتیاج داریم به چسب CMC که چسب CMC باعث استحکام رنگ، چسبندگی رنگ به بدنه و همچنین روانسازی میشه. پس بیایم با هم دیگه بریم که فرمولش رو یاد بگیریم. یه سری رنگ ها داریم که به دما حساسن مثل خردلی و طوسی و رنگ هایی که طیف قرمز دارن مثل قرمز، صورتی، نارنجی، بنفش. پس فرمول این رنگ های حساس به دما به این صورته که 5 تا 7 گرم استین به علاوه 50 گرم F38 به علاوه 50 گرم MT60 به علاوه 100 گرم آب. اگه 5 گرم استین بزنید روشن‌تر میشه رنگتون و اگه 7 گرم بزنید تیره تر میشه. کلا این رنگ‌هایی که بهتون گفتم تحمل دمای بالا رو ندارن و بالای 930 درجه میسوزن. به خاطر همین میایم بهشون F38 که دمای بالایی داره اضافه میکنیم تا توی کوره نسوزن و تحمل دمایشون بالا بره. حالا میریم سراغ رنگ‌های معمولیمون. فرمول رنگ‌های معمولی. رنگ‌های معمولیمون مثل مشکی، سرمه‌ای، کله قازی، سبز، آبی و بقیه رنگ‌هایی که تو استین ها ما داریم. برای این کار احتیاج داریم به 100 گرم ترانس MT60، 5 تا 7 گرم استین و 100 گرم آب. به غیر از این رنگ ها ما رنگ سفید هم توی میناکاری احتیاج داریم. فرمول رنگ سفید. برای رنگ سفید ما از اوپک استفاده میکنیم که دمای پختش بالا هستش، ولی برای اینکه دمای پختش رو مناسب دمای پخت میناکاری و لعاب برجسته کنیم بهش مقداری ترانس MT60 اضافه میکنیم که دمای پختش رو کمی کنترل کنه و پایین بیاره. پس برای فرمولش احتیاج داریم به 100 گرم اوپک O3، 20 گرم ترانس MT60 و بیشتر از 100 گرم آب. یه مقدار بیشتر از 100 گرم. علاوه بر این رنگ ها ما برای میناکاری احتیاج به دورگیر داریم که بهش سیاه قلم میگن که فرمول ساخت سیاه قلم به این صورته که 50 گرم استین مشکی رو با 50 گرم ترانس و 100 گرم روغن هریوس مخلوط میکنیم. حالا بریم سراغ این که من یه نمونه از این رنگ ها رو درست میکنم.
همشون به یه نحو ساخته میشه و بعد از اون بریم سراغ ساخت سیاه قلممون. پس با ما همراه باشید. خب برای نمونه من میخوام یه لعاب سبز رنگ درست کنم که دسته‌بندیش میره جزء رنگ‌های معمولیمون که احتیاج داریم به 100 گرم ترانس. اول ترازومون رو صفر میکنیم. خب این 100 گرم ترانسمون بذاریم کنار. دوباره صفرش میکنیم. 5 تا 7 گرم استینه که من اینجا 5 گرم میخوام بریزم. هم تقریبا 5 گرم استینمون که اینا رو با هم دیگه مخلوط میکنیم و همچنین احتیاج داریم به 100 گرم آب. اینم 100 گرم آبم. حالا این مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنیم. ترجیحاً بهتره که این لعاباتون رو از روز قبلش آماده کنید که کاملا آب به خورد رنگدونه ها و ترانسمون بره. خب الان این رنگ ما آماده است. خب حالا رنگمون رو از مشعلک 100 ردش میکنیم تا اگه ناخالصی چیزی داره گرفته بشه. بچه‌ها این رنگ رو ترجیحاً بریزید داخل یه بطری و توی بطری نگهداری کنید، چون داخل اون به راحتی میتونید همش بزنید با تکون دادنش، چون این لعابمون همیشه ته‌نشین میشه و هی احتیاج داره که هم بخوره. برای راحتی کار خودتون میتونید این کارو کنید. بعد این پمپای میناکاری رو باز میکنیم. تقریبا تا 2/3 رو پر میکنیم از این. بعد داخل این پمپمون چند قطره چسب CMC میریزیم. حتما حواستون باشه که چسب CMC رو به رنگ اصلیتون اضافه نکنید، چون چسب CMC خیلی زود فاسد میشه و حتما باید توی یخچال نگهداریش کنید. به خاطر همین همیشه به رنگ داخل پمپتون که میخواید استفاده کنید اضافهش کنید. در اینو میبندیم، شروع میکنیم به هم زدنش. این هم سوزن‌های میناکاریمون هستن که روی کار می‌ذاریم و الان این رنگمون آماده است که روی کارمون اعمالش کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ درست کردن سیاه قلممون، این نکته لازم به ذکره که حتما کد رنگاتون رو هم روی بسته استینتون و هم روی پمپتون بزنید، چون هر کدوم از این رنگ ها کدای مخصوص خودشونو دارن. برای اینکه اشتباه نکنید حتما روی هر کدوم به صورت برچسب این شماره ها رو بزنید. حالا بریم سراغ ساخت سیاه قلممون. ترازومون رو صفر کردیم. 50 گرم ترانس MT60 رو اضافه میکنیم. دوباره صفر میکنیم ترازومون رو. 50 گرم استین مشکی. صد گرم هم روغن هریوس. خب حالا اینا رو با هم دیگه مخلوط میکنیم. ترانسمون رو هم کم کم بهش اضافه میکنیم. اینم از سیاه قلممون. خب برای اینکه این سیاه قلم صاف و یک دست داشته باشیم، من اونو از الکمش ردش میکنم. باید یکم پروسش طولانی میشه، باید با صبر و حوصله این کار رو انجام بدید. برای اینکه ویدیومون طولانی نشه
من اینا و همین صورتی که براتون انجام دادم از الک ردش میکنم و آخرش دوباره میام پیشتون. خب بچه‌ها این سیاه قلممون همشو از صافی رد کردم. یکم فقط احتیاج به صبوری و حوصله داره. همونطور که میبینید یه دورگیر صاف و یک دست داریم. حالا این دورگیر رو داخل یه ظرف دربسته بریزید و نگه دارید و موقع استفاده حتما چون ته‌نشین میشه حتما هم بزنید. حالا برای مصرف برای میناکاری ما میایم دورگیرمون رو داخل پمپمون میریزیم. اینم تقریبا 2/3 پمپ کافیه. این دورگیر ما هم آماده است برای شروع به کار. هر موقع هم این ته‌نشین شد میتونیم به راحتی با یه سیخ چوبی این رو هم بزنیم. اگرم دیدید که احیانا این غلظتش زیاده، چون حلال سیاه قلممون تینر هستش، میتونید با تینر روغنی بهش اضافه کنید و اونو رقیق ترش کنید. برای شستن این وسایل که روغنی شدن میتونید از تینر استفاده کنید. این از سیاه قلم ما. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما با لایک و کامنت ازمون حمایت کنید و اگر دوست دارید که نحوه استفاده از این دورگیر و رنگ ها رو ببینید حتما منتظر ویدیوهای بعدیمون باشید که توی اون مفصل بهتون توضیح میدم. پس برای اینکه ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندید حتما سابسکرایب کنید و کانالمون رو به دوستانتون معرفی کنید. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.